دوستا و قومای گل سلام. من این ویدیو که ما میخوایم درباره شهربانو که مطلب زیاد پاپولر مردم زیادتر در نام شهربانو میشناسه، مادر امام زین العابدین و زن امام حسین علیه السلام که است. درباره زو میخوایم یک چند چیزا که است بگم. چرا موز از خاطر ازی که موز زیاد سورس انفورمیشن نداره، مطلب درباره زندگیشی که قد پدرشی بوده در زو دوران موگو معلومات نداره. درباره زو که مطلب قد امام حسین علیه السلام که زندگی میکرده وش مو معلومات نداره. صرف همین قسم مطلب زیادتر که گپ زدم شو کسته درباره عرسیش گپ زدم شده و دیگه درباره وفاتش کسته. لیکن برای اردوشی که سورسای معلومات کسته اونا بسیار زیاد کنترادیکتری است. مثلا کسته یک رنگ اور بیان نه، یک رنگ بیان نه و غالبا از خاطر ازی است که در مختلف دوران که لکایش ده از مردم کسته بنش مختلف استوریا کستن دخته. اینال دینوان مثال شما خبر استن که در ایران کسته اونجا یکو چیزا داره، زیارت داره به نام شهربانو. بعد مطابق ویکیپیدیا دیگه مطلب شما میتونین سرچ کنین. منی زو کسته اور مگایی شاید کسته او قصه که نکته که مطلب مگه کو چک میشه بزو کسته منی کو کسته مورا غیب میشه. شاید شما زیال استوریم قد زو کسته شنده باشین. او اصلا مگه کی گاز زمانه کسته او پیش ازی که مطلب اسلام باید در زو زمان کسته اونجی برای زرتشتی ها ایرانی که زرتشت بوده اونجی کسته گو دن اونا خدای زن داشتن اور که گاردس میگه اور کسته او نام ناهید بوده اول کسته بیسیکلی. لیکن وقتی که اسلام ما مطلب جای کسته که پیدا میشه بزو خدای زرتشتی کسته اهمیت چه کم میشه. بزمز خاطر مردمای استوری رو مطلب جور نکی مطلب شهربانو کسته منی زو کو رفته غیب شده تا که مطلب کونه زیارتگار کونه زیارت رونا کسته تعلق بیده قد نو چیزه. و هر حال ما کسته خبر نیم چر که تمام ازی سورسا که مدرو گپ شمیزنی مطلب اینا کسته گو صحیح ثبوتا کسته نداره. چر که مطابق ازی شیخ کسته که کتاب لکای کده او کسته مگه که شهربانو کسته وفات شده او در سری بعد از پیدایش امام زین العابدین شده. مثلا کسته دورانی پیدایش امام زین العابدین بخالص مکشد او گو ناجوری گرفته گو شدید تو گرفته دیگه چند سال بعد چی کسته مثلا مو تو شیر میگره فل کمزور نه آخری دیگه هیچ چیز نمومنه بازو کسته فوت منه. بس بعضیش مگه نه مطلب می که امام زین العابدین پیدا میشه بس امزو دوران کسته او فوت منه. بس اگر مثلا دزی دوران که کده بزو نام گه دزی صورت اینا بعضی هم گه کسته در کوفه دفن کده، بعضی هم گه نیر کسته بردن در بقی کسته پای بقیر شما خبر استن قبرستان بقی کسته پالوی امام حسن علیه السلام کسته ور دفن شده. خوش شما مطلبی کسته انزیالا واقعی کسته زیاده دیگه. لیکن ما چر میخوایم این ویدیو رو جور کنیم باوجود ازو که کسته چرا باوجود ازی که مطلب ما بسیار کم معلومات داره و معلوماتم کسته اکثر شی در کنترادیکتری است. از خاطر ازو جورم که مطلب کسته دو چیزه کسته مثلا اگر منیزی دو اهم پوینت است که مطلب در نظر از ما مطلب مادر امام زین العابدین کسته بسیار کسته اسپیشل جورم. یا اول نیش کسته ای است که لینکی ازی که مثلا کسته اگر فرمسال ای چیزر مو قبول کنی چر که اینجا مطلب اینجا مختلف روایت است. ایرم اگر مو قبول کنی که فرمسال کسته او دختر یزدگرد سه مطلب آخری بادشاهی ساسانیه کسته یا بادشاه ایران کسته او کسته یزدگرد بود نامش یزدگرد سه دزو دوران که مثلا مسلمان ایران رو میگیره. مطلب اگر او دختر ازو باشه پس امام زین العابدین کسته مادرش ایرانیه که بابیش کسته عرب است بابیش کسته امام حسین است. بزمزو خاطر کسته نسلی که از امام زین العابدین موره ای کسته متحد نه مثلا کسته دو قوم را کسته. لیکن علاوه ازی کسته بعضی روایات یا مطلب بعضی ازی گواه کسته شموی ترم میگرن که مادر ازی کسته اصل دختر یزدگرد نبوده بلکه او کسته یک گودن پرنسیزی سندی بوده کسته. بازی کسته در سند که اینجا ماده بزو کسته امام حسین علیه السلام قچی عرصی کده. بز اگر
این سایه باشه که مطلب کسته گودن پرنسیس سندی بوده. بازیم کسته قد مشرقش رابطه میده، قد سند رابطه میده که مثلا کسته مادرشی سندی بابیش کسته عرب. لیکن باز یک سیمنه روایت هم است. او سیمنه روایت چیز است؟ اون سیمنه روایتی است که مگه اصل آجه چیزا کسته، آجه امام زین العابدین کسته، یعنی مادر شهربانو کسته. او کسته از سند تعلق شده است. منی سند یک علاقه د نام بدین کسته، منی بدین کسته یک علاقه د نام ماتلی یالم کسته وجود داره. و علاقه ماتلی د بدین د منی سند که بده اونچ کسته ای بادشاهش که بده یا حکمرانی از او که بده او کسته مطلب یک چیزا بده، مطلب کسته خود چی قصد خود مختار نبوده، زیری سرپرستی بادشاه ایران بوده د نام یزدگرد سه کسته. و یزدگرد سه وقت که مثلا کسته ویزیت مایه برای ویزیت کسته د بدین د سند د می علاقه ماتلی که مایه بزو کسته د اونجی کسته قد زی دختری سندی کسته که مطلب شهزادی بوده از من سند کسته قد ازو کسته عرسینه بز نام ازور کسته نام ازور ماتلات ده ماتلات کسته، یعنی آجه امام زین العابدین کسته نامش ماتلات بوده مطابق از این سورس کسته. دیگه یالی بزو بز یزگرد کسته ورکی ورده بز ای کسته اونجی ده پیداش ده دیگه مثلا کسته بابیشی ایرانی مطلب شهربانو اگر ای روایت مو قبول کنی مادرشی سندی بابیش کسته ایرانی بزو که خودش پیدا میشه. بز اگر فرم سالی روایت مو قبول کنی بز امام زین العابدین کسته یک رگ سند داره، یک رگ از ایران داره، بز یک رگ کسته از چیزه داره. بز امزو خاطر کسته ای عرصه پوینت کسته برای از مو مثلا برای مردمای از مو کسته زیاد اهم داره. مردمایی که مثلا کسته عربی نه از خاطر ازو که نسلایی که مثلا کسته سلسله امامت که اینجا کسته چلیده او کسته منیزو کسته مشرقی چیزام داره، مثلا کسته غیری عرب هم کسته ده منیزو مکسچر شده بوده. لیکن خود این خود مطلب یک پوینت شد. یک پوینت از خاطر ازو است که اماما که مایه اونر کسته سلسله امامت که ماده ور کسته مو کلیم نمیتنه که خالص عربی است بلکه او چند رگه بوده. دیگه مو گفت خبر نی که واقعا که منیزی سورسا واقعا کسته مادر بزرگی امام زین العابدین کسته واقعی سندی بوده یا نبوده و مو کسته گفته نمیتنه. لیکن به هر حال یک پوینت است یا مو مو گفته نمیتنه که واقعی کسته مادر زو دختر یزدگرد سه بوده یا نبوده ایرم کسته مو واقعی کس خبر نیست. لیکن این یک اهم پوینت است که مثلا نشون ده که کم سے کم او کسته یک خالص یک نسل نبوده، او کسته قد یک نسل دیگه کم سے کم او گرد شده. دیگه نال مثلا یک چیز کم سے کم کنفرم است که امام زین العابدین کسته مادرشی غیر عرب بوده. دیگه البته باقی استوریاش چطور بوده دوش دیگه مو قد گفته نمیتونه. البته اگر یگو عالم است یا فرمسال کو دنا محقق است که اونا کسته سورسای بهتر دارن، کهنه‌تر، کریدیبل دارن. قد از مو شیر کنم کسته خوشحال میشم که نه صرف د علم از مو اضافه میشه که ما قد دوستام کسته میتونم مصدقه انفارمیشن شیر کنم چرا که مورد تر سورسا کسته درو ملاونم شد. دوم اهمیت دیگه بی است که اگر فرمسالی حقیقت باشه که چیزا کسته شهربانو کسته بعد چیزا بوده دختر یزدگرد بوده باز دیگه نال مو درباره وفاتش کسته باز مو خبر نیست. خو اگر مستن کسته دختر یزدگرد بوده خو معلوم کنفرم است که او کسته تبایی خانه بابی خور کسته مینگرنه. اصل مقصد ویدیو کسته ما اینج کسته میخواستم بگم که مثلا اگر تو دختر یزدگرد بوده خو شما تصور کن که خو بادشاه ایران و دیگه اونا که مسلمان مای مور میگره اونا پر خاندان شکسته تباه میشه و خودی از این شهربانو کسته بازی هم گئی یک خواری دیگه داشته، بازی هم گئی کسته دو خواری دیگه کسته داشته. دیگه اینا مستن کسته یا یک خوار یا دو خوار که مستن که اینا داشتن اینا کسته گرفتار که میشه اینا برده میشه ورده میشه. باز اینجا کسته که ما خو مطلب مقصد که باز می دیتیل از تاریخش نه دیتیل انزی است که
مثلا کس تو میگن که دختر بادشاه باشی پورا بادشاهت اسپش تو برو تو گرفتار شنی غلام شنی بس تو بری د دیگه ملک کسته دیگه اونچ که تو موری بس اینال کسته اینجی تو موری د اونچ کسته تو قد یک خاندان شاهی دیگه کسته آرسی منی دیگه اینجم کسته روایات مختلف است بیل که ما متى پیش از اینکه دویم نسپیکش بگم یک چند نه روایات استوریایش کسته گرد برش کسته ور قچمو بگم برای دوستایی که اینترستینگ است چر که معلومات دواری شهربانو کم است خاطر شاید اهم باشه وی ترسته که پنج روایاتی ہے که بعضی هم که کیو کسته د زمانه عمر کسته گرفتار شده شهربانو کسته ور آورده شده د دربار عمر کسته بعضیش میکو د زمانه عثمان شده بعض روایت است که د زمانه حضرت علی علیه السلام شده این مثلا کسته سی مختلف روایت کسته خود زمانه عمر ولایش کسته کم شاید صحیح نباشه وجهش چیز است وجهش از خاطر ازی است که شما خبر هستین که امام زین العابدین که پیدا میشه او تقریبا 12 سال بعد از وفات عمر کسته پیدا میشه این حال کسته ما شماره چیزش میدم چرکی او ترسته که این حال مثلا عمر تیم که فوت منه از وقت کسته عثمان دمنی خلافت مایه بس عثمان کسته تقریبا 11 سال کسته خلیفه ممنه دیگه نام مثلا او تیمی وفات چه اگر مو دمنی عیسوی والا چیزا بگیری 656 است او زمان که مثلا کسته عثمان کی فوت منه مثلا کشته میشه دیگه شما خبرین که هم عمر کشته میشه عثمان کشته میشه لیکن ما درو گوی فوتیش کسته میزم کسته او د 656 است باز امام زین العابدین که پیدا شده د 658 شده یعنی 2 سال بعد از خلافت عثمان کسته پس این چی کسته مو د بنیادی پیدایش امام زین العابدین کسته مو گفته میتنی ول خود دور عمر کسته نشته او مثلا اگر پس چرا که مثلا کسته عمر که فوت نزد عثمان و عثمان فوت نه 2 سال بعد امام زین العابدین پیدا میشه مثلا یک 12 سال خو مطلب نمیشه که عرصه کنه 12 سال بعد کسته اولاد پیدا شده دیگه لیکن مطلب پاسیبیلیتی داره لیکن امکانش بسیار کم است بازی که مثلا 2 سال بعدی چیزی که پیدا میشه شما خبرین که بعد از عثمان حضرت علی علیه السلام دمنه خلیفه کسته جور میشه دیگه الان مثلا منیزی کسته مو تر گفته میتنی که یا کی تر شده که د دور عثمان کسته آخرایش یو گرفتار شده ده آماده بوده بزرگ کسته حضرت علی علیه السلام کسته گرفته برای امام حسین یا که فرمثال د اوایل خلافت حضرت علی علیه السلام کسته که مو شده بزرگ کسته که گرفتار شدن مادن به حضرت علی علیه السلام کسته امام حسین را کسته داده خب مطلب این دو پاسیبیلیتی زیاد از خاطر ازی قابل قبول است د بنیادی پیدایش امام زین العابدین خب استوری زوی ترست که بعضی شیور که شهربانور کسته اینا که گرفتار میشه اولاد براراش کسته دو برارم داشته که توتانه د چین مورد حکومتی چینی کسته و زمان که بوده د زو کسته پناه میره به هر حالی دختروش که گرفتار میشه منیزی شهربانو بوده ای که ما بس گفتم سه روایت است بعضی هم که دربار عمر ماه بعضی هم که دربار عثمان ماه بعضی هم که دربار حضرت علی علیه السلام ماه به هر حال ارسشی که ماه بس بعض روایت است که یک دختر شده بچه ابوبکر میده یک بچه عمر میده یک شکست امام حسین علیه السلام میده بس غالبا تر شده که یکی ماه مطلب اینجا روایاتی ترم است که مثلا او که ماه دیگه شهربانو کسته انتلیکچولی بسیار کسته هایی بوده خود خبر که دختری بادشاه بوده دیگه بس خواننده بوده سمارت بوده بس همزه خاطر وقتی که اونجا ما یک روایتی ترسته که او که ما مگه عمر کسته بخالم چی مقبلش میله بس او کسته روی خپوت نه بس مگه کسته پیروز بادا هرموز کسته یعنی هرموز کسته چیزش نه بس عمر کسته قارش ما درو روایتار درو مگوان کنفرم نی که میتر شده نشته بس از عمرم گیی مرا درو انسلت مرمونه لیکن حضرت علی علیه السلام بخیال از شاید خوشی ما انتلیکشی چرا که باقی سوالام شده اینجی یک گلوک ذکرای دیگه هم شده که در شهربانی سوالان و او کستم زو سوالامونه گپ که میزنه گپش کستم تر انتلیکچوال والا تر گبا میزده بزو کستم مگه حضرت علی علیه السلام زی متاثر شده شما مطلب مختلف چیزار کست خواندم میتونین ما خالی مطلب تر سرسرکی که تو کم بیسیک معلومات کی بوده دی د بنیاد وزو که استما درو مگم و اورم که د انداز از خودم مگم دیگه ای که مطلب
انتلکچوالی که امپرسیو بوده او رو کسته می شیخ هم کسته منی کتاب کسته مگه یه اول نه چپتر است منی درباره زندگی امام زین العابدین بیسیکلی. خب به هر حال دیگه او کسته باز حضرت علی علیه السلام مگه کسته بیلی کسته خودچی کسته انتخاب کنه، مثلا کسته هر کسی که میخواه مریض انتخاب کنه. بس شهربانو بخیال از من کیترم گفته ما قد اوتر مرتکار سینم که زو که بالا گو مرتکه دیگه نباشه، مثلا از لحاظ رتبه کسته بلی سر زو گو مرتکه دیگه کسته نباشه دیگه. چرکی خودچی شهزادی بوده دیگه مطابق رتبه کسته خیال ششته. بس حضرت علی علیه السلام خو که زمانی خلافت حضرت علی علیه السلام گرمو قبول کنی، حضرت علی علیه السلام خود چی زمان ضعیف شده دیگه پیر بوده. بس از امزو خاطر کسته او مگه کسته بخالم که از منی چیزار کسته مگه دیومنه سلکشن که او بس دیومنه سلکشن کسته بخالم کسته امام حسین علیه السلام. به هر حال دیگر روایت هم است که چیزامونه، لیکن منی ازی کسته کم سے کم مویت نتیجه گرفته میتونه که شهربانو کسته انتلکچوالی امپرسیو بوده. باز امزو خاطر کسته حضرت علی علیه السلام خاص طور پر بسیار امپرس میشه. باز اشته که خود چی انتخاب کنه، باز شهربانو که انتخاب میکنه او کسته گفته ما چر خود شهزادیم باید او کس باشه که شهزاده باشه. دمزو خاطر کسته قد امام حسین علیه السلام عرصینه. دیگه درباره وفات چی گفتم که من ایزی کنفیوژنه، لیکن منی وفات شی ترم است که اینا مگه بعضی های ترم است که شما هم شاید شنیدین منی چیزا است که شهربانو خود چی در بعد از وفات امام زین بعد از پیدایش امام زین العابدین که فوت نکرده ده، بلکه او که زنده بوده در دوران واقع کربلا هم که بوده. اگر این شیر مو قبول کنی که شهربانو زنده بوده در دوران واقع کربلا که پس شهربانو که دو مختلف مصیبت اوش کرده. یک مصیبتی است که خانه بابیش خراب میشه، بابیش که بادشاه بوده و او که میگرنه که بادشاهی بابیش تید میشه، تباه میشه، خود که گرفتار میشه، غلام میشه، بزرگ که برده میشه در منی علاقه مسلمانان که بزرگ که عرصینه اونچه هم قد نوبلیتی که عرصینه قد یک تنه شهزاده که عرصینه، لیکن او خانم که برش تباه میشه. یعنی امام حسین علیه السلام کم خود شهید میشه، اولادای شهید میشه، شما خبر هستین استوریش دیگه در او خانهش هم تید میشه. بازم زو خاطر که استوری چیزر که ما شهربانو که گوش کردم مطلب اگر مطلب مو گفته نمیتونه خبر نی، مثلا کم سے کم یک کنفرم اگر او شهزادی بوده واقعی مثلا دختری هزگرد سی بوده، پس بعد یک مصیبتی کتر که اوټه میگن که د جوبن خو بوده فل د جوانی خو بوده و دیوم که اگر مویرم اگر شهربانو زنده بوده در واقع کربلا، پس او که ایرم میگن که شویشی اولادایش که خو دیگه هم اولادایش حساب میشه دیگه. علی اکبر و نانم که مادر مگم خالی خو بیشک مادر امام زین العابدین دایرکت مادرش بوده، لیکن از دیگه طرف خو مادری اولادای دیگه چیزام خو حساب میشه، چرا که امام حسین چند نه عرصی کده بود. به هر حال ایر که مطلب ما توخ کدم استوریش مطلب گوشنم مگم بعض اوقات که یک چیزی که مثلا او چیزی که ما میخواستم شیر کنم، تو میتونی شهزادی باشی، تو میتونی دختر بادشاه باشی و که تو زندگی که قدس تو که ایتر کار کنه که مثلا که تو پورا بادشاهت از پیش تو برو غلام شنی و دیومنه دفعه تور لایف که یک چانس بیده و منی زو دیومنه چانس هم که تو بوری واپس د منی نوبلیتی واپس که لیولی شهزادی واپس همو عزت و وقار تو بحال شنه دمزو لیول بای و حتی که تو مادری ماما باشی، لیکن باز که زندگی که تو رو سر نو و مو چیز را که دیسرپشن که منی تو که نشو بیدم. به هر حال یعنی دو پوینت بود ما که در نظر از ما انترستینگ آمد، ما که دوباره سمرایز نم چرکی مو ویریفاید سورس ها که نداره زیاد دوباره زیادتر استوری است که شما استوری که زیادتر نمیتونین ویریفای کنین، مو خبر است نیست که چقدر شراس چقدر که سختگیه. کم از کم دو چیز شکست بریز مو که بسیار اهمه. دیگه اینی که مثلا پدر امام زین العابدین خو معلوم داره که امام حسین علیه السلام است، لیکن مادرش را مو خبر نی که او سندی رگ داره یا که ایرانی رگ داره یا که هم سندی ایرانی آردو رگش داره. به هر حال یک غیر عرب که رگ داره و که این چیز رو نشون میده که مثلا که چرا او زمانه که منی عربام که یک چیزا بوده که کوشش میکرده که صرف همزو منی خودون که عرصی کنه.
باز مو عنصری زی مطلب مو خلاف نسل پرستی ولا که مو نمو که مثلا تو مختلف نسل‌ها است یک جای که مشو و هنوزم که است برای یک مذهب برای مردم که من خاص طور پر برای شیعه که مثلا تو میگی امام شی خالی عرب نباشه، مثلا امام شی غیر عرب هم منیش رگایش است، در رگ سندی حتی در رگ چیزه در بعضم مو تقدس شی که مایه بزو که است ابو اکسپکت نسل پرستی که است از منیش که است موره، یعنی مثلا که است امام شی که بوده منیزی که است مختلف نسل‌ها که است منیشی گرد بوده دیگه د بنیادی نسل که است تو تقدس نداره، بلکه د بنیادی از مقام خو که مقام امامت است تو د بنیاد از او که است چیز داره نسل نه امامت که است او اصل رتبه اصل تقدس که است در او پوزیشن و مقام که است. بس یک گپ دویم گپ که است اینمی استوری چیزه که است که یک انسان بعض اوقات میتونه تو پیدا باشی دمنی خاندانی بادشاه و بوری آرسی کنی دمنی خاندانی بادشاه، لیکن اردو بادشاه تا که است استای پایت که است بوره، مثلا دو دفعه منی زندگی که است کتا تبایار که است بینگرنی تبایی خاندانه که است منیش بینگرنی دیگه اینی اردو چیز در نظر از ما اینترستینگ آمد، شاید گزمنیز یه گوچ شش مو یاد گرفته باشین یا نگرفته باشین، لیکن چیز بود ما در نظر از ما اینترستینگ آمد. ما گفتم قد دوستام که است بندیزی شیر کنم دوستایی که چیزا گر خیال نین که وقتم زایشت باشه است در برزو که ما معذرت میخوایم، دوستایی که مذهبی است چیزا را اینترستید میکنم، امید نم که معلوماتی که ما میدم شاید بعضی که است برای شما نو بوده و شما گوچ زیاد گرفته باشین و دوستایی که زیاد خبر است درباره شهربانو نام گیار ما که کریدیبل انفارمیشن دارم از کدام زیادتر بهتر معلومات که دارم و قد سورس یک جای ما خوشحال میشم که اگر شما مرا پوینت کن نشو بدین ما بورم مزید درباره که بخوانم خبر شنم خوشحال میشم. به هر حال روز شما خوش، تشکر.